سلام عرض میکنم خدمت همگی. امیدوارم حالتون خوب باشه بچه. توی این ویدیو میخواستم در مورد مسابقات UFC 310 صحبت کنم. آخرین کارت پیپر ویو سال 2024. بعد از این یه کارت UFC فایت نایت داریم که کوبی کاوینگتون و خواکین باکلی قرار توش مبارزه کنن، ولی بعد از اون UFC یک ماه تعطیله و هیچ فایتی برگزار نمیکنه به خاطر تعطیلات کریسمس و اینا. منظور این که از این کارت سعی کنین لذت ببرین، چون که آخرین کارت پیپر ویو سال، کارت خیلی جذابی هم هست. و توی این ویدیو میخواستم در مورد تموم فایتاش صحبت کنم، از مین ایونت که فایت الژاندر پانتوژا و کای آساکوراس شروع میکنم، میرم تا فایت آخر. خب بچه ببینین، بذار از فایت آساکورا و پانتوژا شروع کنم. وقتی که UFC اومد تایتل شاتو داد به کای آساکورا، همه تعجب کردند، چون که کای آساکورا تا به حال توی UFC مبارزه نکرده. اولین فایتش توی UFC سر کمربند، واقعا همه تعجب کرده بودن. ولی خب حالا اگر واقعا بخوایم به تموم فایترهای UFC توی کلاس وزنی فلای ویت نگاه کنیم، من فکر نمی‌کنم کسی اینجا اعتراض کنه که آقا نامردی شد، باید میدادن به یکی دیگه یا یه چیز دیگه، چون که کس دیگه ای نیست. برندون رویوال قبلا 2 مرتبه با پانتوژا مبارزه کرده، 2 مرتبهش هم باخته. برندون مورنو هم قبلا با چند دفعه مبارزه کرده، اونم حالا باز باخته. امیر البازی هم که اومد باخت. امیر البازی اومد اصلا به برندون مورنو باخت. کای کارا فرانس هم که اصلا حقش نیست الان بیان بهش تایتل شات بدن. یعنی منظورم اینه که اصلا کس دیگه ای نیست توی دسته فلای ویت. و کایا ساکورا که اینجا شما میبینین، یک ستاره فوق‌العاده بزرگ توی ژاپن، یعنی یک سوپرستاره. توی یوتیوب 1,000,000 سابسکرایبر داره، بالای 1,000,000، فکر می‌کنم 1,000,000 و شاید 300,000 نفر. خیلی معروفه توی ژاپن. و UFC الان میاد به این آقا تایتل شات میده. اگر بیاد پانتوژا رو بزنه، شما فکرشو بکنید چه اتفاقی میفته توی ژاپن. واسه اولین بار ژاپنیا یک قهرمان دارن توی UFC. ببین اصلا یعنی خیلی معروف میشه، هم توی دنیا، همین که مطمئنم نصف ژاپن الان میان چی میگن، طرفدار UFC میشن، UFC رو فالو میکنن، کانال UFC رو سابسکرایب میکنن. UFC دوست داره توی هر کشوری یه قهرمان داشته باشه، دوست داره توی مارکت های مختلف یه قهرمان داشته باشه. همونجوری که میبینی الان مثلا توی انگلیس قهرمان داره. قبلا مثلا مایکل بیسپینگو داشت، بعدا وقتی که مایکل بیسپینگ بازنشست شد، سعی میکردن یه قهرمان دیگه یه جورایی درست کنن، درنتیل نشد، رفتن نفر بعدی. حالا در نهایت شد لیون ادواردز و بعدا شد الان هم هست تام اسپینال، با وجود این که الان قهرمان موقته ولی دیگه قهرمان دیگه. الان باید بیان تکلیف دسته سنگین وزن روشن کنن به زودی، ولی اون داستانش جداست. ولی همونجور که داشتم میگفتم، توی مارکت های مختلف، مثلا همونجور که میگید توی استرالیا رابرت ویریکر رو داشتن، توی نیوزیلند و همینطور ولکانوفسکی، حالا توی نیوزیلند اسرائیل آدسانیا. حالا آدسانیا همزمان مثلا میگفتن قهرمان آفریقایی هم هست، قهرمان نیجریه‌ای هم هست. توی آفریقای جنوبی الان دوپلسیو دارن. اینا تو هر جایی یکی رو میخوان. الان مثلا این داغستانی هم مثلا، حالا چون که مسلمونن، اون مارکت میدلیست هم الان UFC به دست آورده. اون حالا مارکت کشورهای مسلمون و کلا همه مسلمان ها طرفدار حبیب نورماگومدوف بودن. الان همونجوری که میبینی الان قهرمانشون اسلام مخاچو حمزه چیمایف داره، به زودی میتونه بیاد قهرمان بشه. ولی خب تا به حال یه نکته جالب اینه که تا به حال UFC قهرمان ژاپنی نداشته و این میتونه خیلی چیز بزرگی بشه واسه ژاپنیا و همچنین واسه UFC.
کایا ساکورا هم آقا بهش میخوره خیلی بچه باحالی باشه. من الان فقط توی همین برنامه‌های UFC امبدد و این چیزا نگاه میکنم، بچه باحالی بهش میخوره باشه. سبکش هم خیلی جذابه. قهرمان رایزین بوده، قهرمان خروس وزن رایزین بوده، ولی الان اینجا داره توی دسته فلای ویت مبارزه میکنه. یه کلاس وزنی میخواد بره پایین. خیلی فایت جذابیه، فایت خیلی سختی در پیش داره، چون که فایت اولشه توی UFC و داره مقابل الژاندر پانتوژا مبارزه میکنه، کسی که قبلا همونجوری که بهتون گفتم فایترهای تاپ بیو زده. برندون مورنو رو زده، برندون رویوال رو زده و این فایت هم باید بگیم شانس بیشتر با الژاندر پانتوژاست. من میبینم خیلی الان دارن میگن کایا ساکورا شانس برد خیلی زیادی داره. آره آقا، هر کسی شانس برد رو داره، ولی بزن اینجوری بگیم اگر خاک نشه و سر و پا فایتو نیگر داره شانس بردش زیاده. کایا ساکورا استرایکر خیلی خوبیه، قدرت نوکوت داره، ولی خب همین که میگم دیگه، همین که الان مثلا یک کلاس وزنی رفته پایین، امکان داره خیلی به بدنش فشار بیاد. حالا من اینو نمیدونم، فقط باید وایساد و دید، باید ببینیم چه اتفاقی میفته، بدنش چجوری حالا جواب میده و اینا. ولی خب اینا حالا حرفه‌ای ان، آشپز دارن یا همون نوتریشنیست دارن، میان براشون آشپزی میکنن و کالوریا رو قشنگ میشمارن واسه شون. میدونین اینا با برنامه پیش میرن و فکر نمیکنم حالا اون خیلی مشکل خیلی زیادی باشه واسش. ولی خب مثلا قبلا 2 مرتبه با کیوجی هوریگوچی همین بازی کرده. کایا ساکورا، کیوجی هوریگوچی قبلا توی یو اف سی مبارزه میکرد، بعدا رفت بلاتور، اونجا قهرمان شد، تو رایزین هم قهرمان شد. 2 مرتبه با همین کایا ساکورا مبارزه کرده، یه دفعه برده یه دفعه باخته. حالا چرا دارم میگم کیوجی هوریگوچی، دارم حرف اونو میزنم چون که الان کیوجی هوریگوچی حریف تمرینی پانتوژاست و مطمئنم خیلی راهنماییش کرده، با هم تمرین کردن و اینا. به هر حال فایت خیلی جذابیه، واسه من جذابه. یعنی اگر الان به جای کایا ساکورا یکی دیگه ای بود اصلا دلم نمیخواست ببینمش. من خودم اصلا پارسال خودم تو لاس وگاس بودم، فایت پانتوژا و برندون مورنو داشت خوابم میبرد تو جمعیت دیگه، پشت دستمو بو نکرده بودم که الان فایت بعدش خسته کننده تره. فایت کوبی کاوینگتون لعنتی با اون لیون ادواردز، اون خسته کننده تر بود. ولی خب منظور این که دسته فلای ویت خیلی سوت و کور بوده توی تمام این مدت ها، خیلی دسته فلای ویت سوت و کور بوده. الان یه ستاره جدیدی قراره بهش اضافه بشه، من ناراحت نیستم اصلا، نه شکایت میکنم نه گله میکنم، تازه خوشحالم هستم که الان کایا ساکورا اومده. یو اف سی اومد با خودش فکر کرد، گفت که الان مثلا بدیمش به یه کانتندر دیگه مثلا بیاد ببازه، مثلا اون شانس ازش گرفتیم، بذار همین الان بیام بهش تایتل شاتو بدیم. اگر برد که بهتر. اولین قهرمان ژاپنیمون چی میگن، اولین قهرمان ژاپنیمون رو میایم درست میکنیم و مردم هم و همینطور مارکت ژاپن رو میگیریم. کسی هم فکر نمیکنم اینجا حالا شکایت کنه یا گله ای داشته باشه. به هر حال فایت خیلی جذابی، همونجور که گفتم به نظر من کایا ساکورا خیلی استرایکر بهتریه، هایلایتای زیادی داره، ولی خب مثلا از این هایلایتایی که میدونین دیگه توی ژاپن و اینا، توی رایزین فایتر زمین خورده ندارن، هر کی افتاده زمین تازه میتونه چی میگن لگد و اینا مجازه. توی رایزین هر کی خورده باشه زمین، اون طرف مقابل میتونه لگد بزنه تو صورتش، ساکر کیک بزنن، لگدای فوتبالی. میدونین حالا به واژه فوتبالی بخوایم بگیم، ولی میتونن بیان بزنن، ولی مثلا کله حریفو مثل توپ نگاه کنی که به نظر من خیلی خطرناکه، ولی خب مثلا اونو میتونن استفاده کنن. میتونن چی میگن پا بکوبن، میدونین زانو میتونن بزنن. همه این چیزا اونجا مجازه، توی یو اف سی این چیزا مجاز نیست.
واسه همین این واسه خود من یکم جالبه ببینم میخواد چیکار کنه. الان که مثلا اینجا اگر پانتوژا خورد زمین، این نمیتونه بیاد از اون کار انجام بده. خب امکان داره یه لگدی بزنه مثلا یهویی دیسکوالیفای بشه، ببازه، یعنی همه این چیزا امکانش هست. ولی خب منظور این که چیزایی که دیدم قدرت نوکوت داره. فقط همونجوری که گفتم اگر فایت بره روی زمین، روی دوشک مثلا بخواد ادامه داشته باشه و اینا، شانس بیشتر رو من میدم به پانتوژا. برزیلی هم تازه هست، میدونین، یعنی جوجیتسو کار برزیلی جوجیتسوش خیلی خوبه و اونجا شانس بیشتر رو میدم بهش. حالا من میدونم توی اینستاگرام و اینا یه می اومدن یه صحنه‌ای رو نشون میدادن، یه الان فایت بعدی اومدن نشون دادن. به این هم میرسیم آقا، مین ایونت مردم این یکی. ولی خب اینو میخواستم بهتون نشون بدم. کانال ESPN اومد یه سپارینگی بین کایا ساکورا و مراب دوالیشویلی نشون داد و نشون میدادن که مثلا از زیرگیری‌های مراب دوالیشویلی داره دفاع میکنه. اصلا من نمیفهمم. من دارم نگاه میکنم هیچ چیز خاصی. الان خودتون هم میبینید. اولندش که این تمرین هیچ معنی نمیده. متوجهین؟ الان یه زیرگیری میکنه، ببینید. به این شل میگیره. ببین یعنی اصلا این چیز نیست. خیلی جدی نمیگیرن اینا رو. مثلا اینا به زودی فایت دارن، اینا که نمیان خودشون رو مصدوم کنن. تازه یه بارم انداختش پایین. راحت که سینگل لگو گرفت. بعد تازه اینا دستکش بوکس هم دستشه. فکر میکنم. به هر حال اینا اصلا جدی نمیگیرن در حال حاضر. خب این چیز جدی نیست. اینجا هم این یکی رو ندیده بودم. فرق زیادی هم نمیکنه آقا بیاد از زیرگیری این چیز کنه یا نکنه. به هر حال دوست دارم ببینم چی کار میکنه تو فایت اولش توی UFC. این واسه من جالبه و فکر نمیکنم اینجا کسی گله‌ای داشته باشه. همه دوست دارم ببینن چه اتفاقی میفته. حتی اگر اون مکاهوم اخراج نمیکردن، نمیدونم، من همچین هیجان خیلی زیادی نداشتم اون موقع واسه اون فایت. به هر حال اون از که تا حالا فایتای دیدنی بود که مثلا حالا این یکی دیدنی میشد. ولی حالا هرچیه این آساکورا نوکوت داره، میدونین، فایتر جذابیه و همونجوری که بهتون گفتم خیلی معروفه توی ژاپن. حالا بذار ببینم اینجا چند تا فالوور داره. بذار اینجا بریم با هم دیگه بگردیم. عجیب الان توی ژاپن الان توی اینستاگرام 557,000 فالوور داره. مثل که ژاپنی‌ها هنوز نیومدن تو فاز اینستاگرام و اینا، میدونین. ولی توی یوتیوب نگاه میکردم اگر درست یادم باشه 1,300,000 سابسکرایبر داره و شما مثلا فکرشو بکنید مثلا تو کانال یوتیوبش میذاره UFC. من رفتم UFC. الان همه ژاپنی‌ها کانال UFC رو سابسکرایب میکنن. خب چون که میخوان هموطنشون رو ببینن. یا همینجور اینستاگرام و کانالای دیگه، توییتر هم دارن اونا، حالا ایکس شده اسمش، تیک تاک، همه چیزای دیگه. این چیزا واسه UFC همش نکات مثبت داره و فایتاشو میخرن. کانالای UFC، کانالای ژاپنی میان با UFC قرارداد میبندن که فایتاشون رو پخش کنن. اینا همش واسه UFC خیلی سود داره. خب حق پخش فایتا رو میخرن و همه این حرفا. آقا این از این فایت. من شانس بیشتر رو میدم یه مقدار به پانتوژا، ولی دوست دارم آساکورا ببره چون دیگه دسته جذابتر میشه. خیلی این دسته فلای ویت خیلی بابا سوتوکوره. اصلا نمیدونم. اتفاقا خوب کاری کرد UFC اومد به این تایتل شات داد. اصلا خیلی کلاس سوتوکوریه. آقا بریم سر فایت بعدی، مین ایونت مردم. ولی خب تو کومین ایونت، یعنی قبل از فایت آساکورا و پانتوژاست. اینجا نوشته 33-0، یعنی بردای دوتاییشون رو بذاری رو هم دیگه میشن 33. دوتاییشون هم تا به حال نباختن. شفکت رحمانوف با ایانگری. بچه این ایانگری ها همونجوری که میدونین، دوستانی که همیشه کانال فایتر دیلی رو دنبال کردن و حرفای منو شنیدن و اینا، میدونین دیگه من زیاد در موردش صحبت کردم و اینا.
و همیشه هم گفتم آقا این از کسی پنهون نیست که من همیشه اومدم گفتم خیلی رو مخه ایانگری، خیلی فایتر از لحاظ شخصیتی و اینا ها، خیلی رو مخ بود، خیلی بعضی وقتا نچسب بازی رو مینداخت. خب و همیشه میومد از خودش تعریف میکرد. بعد قبل از فایتش با نیل مگنی خیلی الکی به نیل مگنی گیر داده بود. مثلا نیل مگنی مثلا بخوام یادتون بندازم، مثلا قبل از فایتش با نیل مگنی خیلی بی تربیت بازی را مینداخت. بعد نیل مگنی چون که سنش از اون بالاتر بود میگفت که مثلا این بچه است، مثلا تو بچه، هنوز بچه ای، مثل بچه هام که وقتی فضولی میکنن الکی یکم گوششون رو میکشن، مثلا میگم مثلا گوش تو هم میکشم. آقا اینو ورداشت و گذاشت تو بلنگو، وای نیل مگنی بچه‌هاشو میزنه، وای نیل مگنی بچه‌هاشو میزنه. نزدیک بود بچه‌های نیل مگنی رو ازش بگیرن، چون که تو همون هیری بیری نیل مگنی و زنش با هم دعواشون بود، داشتن مثلا سر چه میگن، سر این که کی بچه‌ها رو نگهداری کنه، داشتن سر این با هم دعوا میکردن. بعد وقتی که ایانگری اومد این گذاشت تو بلنگو و بوق و کرانا داشت از این داستان صحبت میکرد، آقا هم نزدیک بیان بچه نیل مگنی رو بگیرن ازش. منظورم اینه که خیلی رو مخ بود یه زمانی این آقای ایانگری. و واقعا مثلا بعضی وقتا یه حرفایی میزد اصلا خنده‌دار، یعنی عاشق خودشه. میدونید ببین ما همه میگیم آدم باید عاشق خودش باشه، اینکه همه جا مطمئنم خوندین، خیلی هم واقعا سعی میکنن همچین کاری کنن، ولی خب این واقعا به معنای واقعی کلمه عاشق خودشه. خب یعنی عاشق خودش بود، اینم واقعا این نشون میده. میومد نشسته همش از خودش تعریف میکرد و اینا. آقا همه این داستانا رو که دارم تعریف میکنم اینا رو بذاریم کنار. آقا من میخوام به یه نتیجه برسم و اونم اینه، احساس میکنم به سن الان احساس میکنم یواش یواش داره مرد میشه. مثلا دیدی یکی که مثلا اخلاقش خیلی بچگونه است ولی الان یکم اخلاقش مردونه تر میشه. الان احساس میکنم یکم به سن بلوغ که نمیگن، یکم الان بزرگتر شده، یکم قشنگتر داره صحبت میکنه. کارهایی که انجام میده و اینا تو این چند هفته اخیر اصلا نرفته رو مخم حقیقت. و برعکس کارهایی که انجام داده به عنوان یه هوادار منو خوشحال کرده. یعنی من دارم واقعا لذت میبرم از این کارهایی که الان داره انجام میده. یعنی ببینید ایانگری همونجور که میدونین توی این چند ماه اخیر بدجوری دنبال کوبی کاوینگتون بوده، چون که کوبی کاوینگتون هم یه آدم، معذرت میخوام، خیلی لاشی، همش حرف میزنه، دروغ میگه، من این فایتو قبول کردم، اون فایتو قبول کردم، همش داره حرف میزنه، همینجوری داره حرف میزنه. کوبی کاوینگتون به هیچ حرفی هم عمل نمیکنه. بعد اومد از زن ایانگری همینجوری شروع کرد بد گفتن. اگه افتادی به دست و پام، مثلا اگه اومدی به من یه حالی دادی، شاید با شوهرت بازی کنم، که شوهرش هست همین ایانگری. هزار تا حرف زدم ایانگری اگر اینجوری کنه باش مبارزه میکنم، اگر اینجوری کنه باش مبارزه نمیکنم، همه این حرفا. وقتی که نوبت امضا کردن قرارداد بود جیم شد، آقا در رفت. حالا بیا و پیدا کن کوبی کاوینگتونو. نه من قراردادو فرستادیم اون قبول نکرد. در حالی که آقا ایانگری میگه آقا این هفته نشد، هفته دیگه هر موقع که تو گفتی آقا کی، یعنی افتاده بود دنبال کوبی کاوینگتون قبول نمیکرد. حالا جالبیشو نگاه کنید. بعد افتاد دنبال کاماروسان هم حالا نمیخواست با این مبارزه کنه. حالا کاری فعلا به عثمان نداریم. بعد یو اف سی اومد بهش خواکین باکلیو داد که توی رنکینگ‌ها از خودش پایین‌تر بود، ولی گفت که آقا اگه عثمان و کوبی کاوینگتون و اینا نمیخوان با من مبارزه کنن، اوکی آقا من میرم با نفر پایین‌تر از خودم مبارزه میکنم، آمادم بیام مبارزه کنم. ولی بعد یهویی فایت شفکت رحمانوف و بلال محمد کنسل شد، چون که بلال محمد مصدوم شد. واقعا هم حیف شد مصدوم شد. راستی بچا
تا اینجای ویدیو نگاه کردین نامردین اگه لایک نکنین. لایک کنین دیگه بچه، نامردی نکنین دیگه. و سابسکرایب کنین کانالمونو، دوستاتون هم معرفی کنین، چون که خیلی هستن مثلا میان نگاه میکنن و اینا ولی خب حالا سابسکرایب نمیکنن، کانال لایک هم نمیکنن، ولی خب ممنون میشم این کارو انجام بدیم بچه. دمتون گرم. حیف شد واقعا فایت بلال محمد و شفقت کنسل شد. حالا بلال محمد هم برمیگرده به زودی، حالا مشکلی نیست. من دوست داشتم واقعا اون فایت رو ببینم، ولی الان در عوض داریم یه فایت یا در همون سطح یا حتی بهتره، دو تا فایتر بدون شکست. من دوست داشتم این فایتر رو توی فینال میدیدیم، یعنی سر کمربند. حالا بذارین از بحث خارج نشم، منظورم چیه؟ کوبی کاوینگتون و عثمان مبارزه با ایانگری رو قبول نکردن. ایانگری همونجور که بهتون گفتم بدجوری دنبال حریف بوده، بعد دید اونا نمیشن، رفت با خواکین باکلی مبارزه رو قبول کرد. بعد یوی فایت، بعد یوی بلال محمد مصدوم شد. UFC دنبال حریف بود واسه شفقت میتونست بشینه خونه بگه من منتظر تایتل شات میمونم و اینا. دم اونم گرم که اومدیم دنبال حریف بود، میخواست واقعا مبارزه کنه. چون که بزن اینم بهتون بگم بچه، اینا هم فایترن آقا، پول میخوان. الان شفقت دقیقاً یک سال پیش بود تو لاس وگاس مبارزه کرد دیگه. پولشون اینا کجا میارن میدونین؟ منظور این که شفقت میتونست مبارزه نکنه، بگه آقا وقتی که بلال برگشت دوباره به این فایتمون رو ست کنین، من اون موقع میام مبارزه میکنم. ولی چون که یک کمپو تقریبا تموم کرده بود، میخواست دیگه مبارزه کنه دیگه، نمیخواست دوباره هم بیاد مبارزه کنه هم یه پولی در بیاره. همین که همین دیگه، اون کمپش به هدر نرفته باشه، متوجهین؟ ریسک هم میکنه. ببین شفقت هم یکی بوده که واقعا هیچکی دلش نمیخواسته باش مبارزه کنه. شفقت هم یک لولو خورخوره این کلاس وزنی بوده. همینطور ایانگری دیگه باید بگیم دیگه آقا، من سبک مبارزه ایانگری خیلی رفت رو اعصابم توی فایت قبلش با MVP و مایکل ونام، همون مایکل ونام پیج منظورمه. چون که من به عنوان یه هوادار دوست داشتم یه فایت سر و پا و استرایکینگ ببینم، ولی وقتی که دیدم ایانگری ضد حال زد بهم، اصلا اون فایت دیدنی که تو ذهنم بود ندیدم، خیلی عصبانی شدم. ولی خب نشون داد که میتونه بیاد ببره، یعنی راه بردن و بلده، واسهش فرقی نمیکنه مردم چی بگن. ای لعنتی خیلی فایتت خسته کننده بود، چرا اینجوری بود، چرا اونجوری بود، واسهش فرقی نمیکنه آقا، برد واسهش مهمه. اومد برد. این نکته‌ایه که باید از اون فایت ازش بگیریم. قشنگم اومد برد خوده، یعنی مثلا هیچ وقت فکرشو نمی‌کردم یوی نزدیک بود بیاد MVP رو خفه کنه از پشت. یعنی اصلا یه فایتی دیدیم که اصلا انتظار نداشتیم حقیقت. یعنی یوی رفت شروع کرد کشتی گرفتن و اینا. به هر حال بلال مصدوم شد آقا. این دنبال حریف بودن واسه شفقت همونجوری که بهتون گفتم لولو خورخوره، هیچ کی نمیخواست باش مبارزه کنه. رفتن سراغ کوبی، رفتن سراغ عثمان، رفتن سراغ هر کسی که میرفتن، کارلوس پراتس، هر کی میرفتن میگفتن یا مصدومن یا نمیخواستن. یهویی ایانگری گفت که من فایت قبول میکنم، اینش خوشم میاد، از این ایانگری خوشم میاد. دمت گرم ایانگری، من الان واقعا از شجاعتش خوشم اومد. حالا شاید ببازه ولی بازم خوشم اومد، از شجاعتش خوشم اومد. همونطور شفقت که اصلا واسهش فرقی نمیکنه کی باشه کی بیاد کی نیاد، میگه آقا هر کی گذاشت این جلوم، هر کی بلال محمد یا حالا هر کیه. آقا یه لحظه کلامو درست کردم میخواست بیفته پایین. به هر حال آقا دوتاییشون واقعا آدم باید بهشون احترام بذاره. همونجوری که گفتم من بیشتر دوست داشتم این فایتو تو فینال میدیدم، یعنی سر کمربند میدیدم چون میتونه جذابتر بشه. ولی خب هیچ تضمینی وجود نداره، یعنی توی MMA هیچ تضمینی وجود نداره. شفقت اگر بره با بلال محمد مبارزه کنه شاید ببازه، بعد رکورد بدون شکستش خراب بشه.
متوجه چی میگم؟ ولی اگه مثلا اون موقع اینجوری میشد، یه جوری میشد مثل فایت اسرائیل آدسانیا و پائولو کوستا وقتی که به هم خوردن، دوتاییشون بدون شکست بودن. این یکم جذاب بود. خب به هر حال سر کمربند هم نذاشتن این فایتو، چون که بلال محمد به زودی برمیگرده. اینا هم هیچ گله‌ای نداشتن، از اینشون خوشم میاد. نه نق میزنن، نه غر میزنن، نه هیچی. بیاین آقا با هم مبارزه میکنیم. سر کمربند نیست، سر کمربند نیست، مسئله نیست. رکورد یکیمون خراب میشه، اشکالی نداره، میایم مبارزه میکنیم. 5 راندی هم هست، خدا رو شکر 5 راندیه. 3 راندی میتونه همه چی رو خراب کنه، ولی الان 5 راندیه. میدونم الان خیلی هم میگن آقا به اون جذابی که خیلی‌ها فکر میکنن شاید نشه، اینم قبول دارم، ولی مثل یه بمب ساعتیه، یعنی هر لحظه امکان داره بترکه. خب فایت شروع میشه، ایانگری شروع میکنه قایم موشک بازی مثل آدسانیا، میزنه در میره، از دور هی ضربه میزنه در میره، خیلی با احتیاط مبارزه میکنه، لوکیک میزنه، از چی میگن، لگدای خوبی میزنه، هم میاد پایین هم میره بالا، از دور میزنه در میره، میزنه در میره، سعی میکنه یه فایت خیلی با احتیاط به نمایش بذاره، مثل فایتش با جف نیل، مثل فایتش با MVP و خیلی از فایتای دیگه. ضد حمله‌ای مبارزه میکنه، مخصوصا الان مقابل شفقت. اینا هم تازه قبلا با هم تمرین کردن، همدیگه شناخت خیلی زیادی دارن رو هم دیگه. از طرف دیگه شفقت هم امکان داره راند یک همجور تعقیبش کنه. نمیدونیم کی چی میگن، حمله کنه. حمله که میکنه، ولی منظورم اینه که بهتون گفتم مثل بمب ساعتی، نمیدونیم که این بمب منفجر میشه. شفقت مطمئنم راند 1 رو تعقیب میکنه ایانگریو. وقتی که یکم همدیگه رو سنجیدن و اینو یکم آنالیزش کرد، بعد یوی حمله میکنه، مثل فایتش با استیون تامسون. تا قبل از اون هیچکی تا بال استیون تامسون رو سابمیت نکرده بود، اینو داشته باشین اینجا. استیون تامسون رو تقریبا بزن همین ایانگریه دیگه، با یه موشک بازی و بزن برو، بزن در برو، پوانی مبارزه کردن و اینا. ولی خب استایلشون مثل هم نیست. ولی خب منظورم اینه که خیلی با احتیاط مبارزه کردن و با پوان بردن، یعنی با امتیاز بردن و با احتیاط مبارزه کردن، یعنی میرن رو مخ حریفاشون که حالا حریفا خیلی هجومی بشن، بعدن اونجا اونو ضد حریفاشون استفاده میکنن. الان هم شفقت رحمانو درست یادتون باشه تو فایتش با استیون تامسون راند 1 خیلی خسته کننده بود، ولی راند 2 وقتی که دیگه استیون تامسون رو گرفت، بردش پایین، خفش کرد، تمام، خداحافظ آقا. همچین چیزی میتونه بشه با ایانگری. من شانس بیشتر رو میدم به شفقت، ولی خیلی بعیدم نمیدونم الان ایانگری برنده شه، یعنی میتونه بیاد ببره. اینا همدیگه رو میشناسن، بارها با هم سپارینگ تمرین کردن، میدونم. الان تو مطبوعات خیلی ها گفتن که تو اون تمریناتشون شفقت یه جا ایانگری رو خفه کرده، اینم تپ کرده. این هیچ معنی نمیده آقا، تمرینه دیگه بابا. اینا دارم هم تمرین، یه دفعه این تپ میکنه، یه دفعه اون چیز میشه، یکی این ناکوت میشه. قبلا هم از این داستانا اومده بیرون که شاید توی یکی از این سپارینگا شفقت زده یکی رو ناکوت کرده. خیلیا در مورد این داستان صحبت میکنن، برندان آلن میگفت ولی نمیگفتن کی. خیلی اینجوری حدس میزدن که این ایانگری باشه. حالا میگیم حتی اگر ایانگری باشه، این باید احترامتون رو واسه ایانگری باز بیشتر کنه، یعنی با وجود اینکه چند دفعه تپ کرده، ناکوت شده، همه اینا، بازم خودش پافشاری کرده روی این فایت. من این فایت رو میخوام، میدونید. به خاطر همینه میگم این تو این جدیدن خوشم اومده از این ایانگری. احساس میکنم بزرگ شده، مرد شده الان. حالا خوبه بیاد یه حرفی بزنه امشب تو این پرس کنفرانس، اصلا که من بعد از بازیاشون بیان تا اون حرفامو پس بگیرم.
بیا اصلا آبروریزی را بنداز. امیدوارم حالا دیگه لوس بازی رو نندازه، چون که یکی از با جیک پال هم رفیقه. خدا در و تخته رو خوب به هم جور میکنه. هر کی آدم نچسب با هم دیگه جور میشن. به هر حال الان چند وقتی با این جیک پال نگشته، 2-3 تا تماس تلفنی دوباره برمیگرده به همون اون موقع. ولی خب ببین بچه‌ها، همونجوری که من تو اون ویدیوهای قبلی هم در مورد ایانگری میپرسیدم، میگفتم این هنوز جای سفت، معذرت میخوام، جای سفت نشاشیده. این دیگه اون جا سفت است دیگه. یعنی الان من خیال میکنم اون جا سفته MVP، اونم نبود. این یکیه. فایتش با شفکت. آقا شفکت هم خیلی هم میگن آقا هنوز آزمایش نشده و اینا، ولی خب شفکت چیزیش که خوشم میاد، بذار ببینم چند تا برد داره. 18-0، 18 فینیش. یه فایتش هم با دسیژن تموم نشده. ایانگری هم 15-0. ولی بذار اینو بیارم اینجا میبینید دیگه. مثلا فایت قبلی همونجوری گفتم استیون تامسون رو تموم کرد، جف نیل رو تموم کرد. جف نیل مثلا فایتش با ایانگری اصلا خب خیلی خسته کننده بود. ولی فرق این دوتا اینه که شفکت رو به جلو میره، میخواد فایت رو تموم کنه، اون یکی نه. اون یکی راضیه مثلا از دور بزنه و همینجوری مثلا راند به راند ببره، راندا رو بذاره رو هم دیگه، بعدن داورا بیان با رأی داورا برنده شه. اگر ایانگری بره این فایده هر چیزی امکان داره، یعنی ایانگری هم نوکوت و این حرفا داره. ولی همونجوری که بهتون گفتم مثل یه بمب ساعتیه، یه جایی این فایت میترکه، جایی که دیگه شفکت عصبانی میشه، میخواد فایت رو تموم کنه. نمیدونم، من میگم هر چیزی امکان داره. میدونم اکثرا هم رأی دادن به شفکت، اصلا نیانگری رو دست کم نگیرین، خیلی کارش درسته. میدونی چرا؟ به خاطر اینکه توی فایت قبلیش با MVP من میدیدم این داره با دیمیان مایا تمرین میکنه. میدیدم مثلا رفته تو برزیل قبل از این که اصلا بره تو شوچو باکس توی باشگاه اولیویرا اینا قبل از اون میدیدم با دیمیان مایا عکس داره و اینا. ولی گفتم حالا مثلا یه مرتبه رفتن با هم دیگه تمرین کردن. ولی آقا نگو این لامصب خیلی بلد تیمای قشنگی. بذار اینجا ببینم. نه اینجا نشون نمیده. میخوام دیمیان مایا رو واسه کسایی که نمیشناسن نشون بدم. متاسفانه اینجا فکر میکنم این دفعه هم باشه. این عکس هم میخوام بعداً بهتون نشون بدم. یه چیزی بهتون بگم. منظورم چیه؟ منظورم اینه که فایت به فایت میره، چجور میگن، با یه مربی خاصی تمرین میکنه، میدونه بره کیو رو انتخاب کنه، خیلی با برنامه میره این ور اون بر. حالا همونجوری که بهتون گفتم قبلا توی باشگاه رد کلیف، چی میگن اسمش، رد کلیف بود دیگه فکر میکنم دیگه، همون باشگاه هنری هوفتینا، با شفکت و اینا تمرین کرده، با کامارو عثمان اینا تمرین کرده، همه اینا تمرین کرده. بعدن حتی رفت با تو باشگاه ادوارد زینا که بعدن انداختنش بیرون، بعد رفت تو باشگاه اولیویرا اینا. قبل از فایتش با MVP رفت با دیمیان مایا، یکی از بهترین گرپلرهای تاریخ UFC تمرین کرد. اونجا پشت صحنه چیزایی که نشون نمیداد همش داشت روی این جوجیتسوش کار میکرد، جوجیتسو برزیلیش، روی همه اینا کار کرد تا رسید به فایت MVP. یا دیدم دیمیان مایا تو کورنرشه، چارلز اولیویرا تو کورنرشه، MVP رو خاک کرد، داره MVP رو خفه میکنه دیگه. اونجا مثلا کف کرده بودم، اون گفتم عجب آدم هفت خطیه این، عجب آدم هفت خطیه این. الان واسه این فایت چیکار کرده؟ رفته تایلند، فکر کنم اینجا توی باشگاه بنگتاو، فکر میکنم آره اینجا بنگتاو موی تای MMA. این یارو تایلندیه خیلی معروفه،
رفته اونجا داره. منظورم اینه که الان واسه یه فایتش با شفقت من فکر نمی کنم خیلی تمرکزش روی گرپلینگ بوده باشه، شاید رو دفاعش بیشتر تمرین کرده، مطمئن باشیم، ولی نمیدونم، احساس میکنم الان واسه این یکی فایت داره از همه چیزش رو خوب میکنه. یعنی اینجوری نیست که مثلا فقط یه چیزش خوب باشه یا یه چیزش بد باشه و اینا. الان واسه این فایت احساس میکنم شاید بیشتر روی استرایکینگش تمرکز داشته. شاید بره واسه ناکوت کردن شفقت. به هر حال واسه من جالب ببینم چی میشه. یعنی فقط 27 سالشه. کانر هم که اصلا گند زده، اصلا کانر تموم شد. ستاره ایرلندی بعدی میتونه بشه یا نه؟ ایانگری رو دارم میگم. بچگی با کانر مگرگور عکس داشته، همش ادا کانر رو در می آورد. تو فایت قبلی همش داشت ادا کانر رو در می آورد، حرفای کانر رو میزد، اداهای کانر رو در می آورد، حرفای اون رو میزد. الان احساس میکنم دیگه یواش یواش داره خودش میشه. همه باید خودشون باشن. نمیتونی تو بری ادای اینو اونو در بیاری بعد مثلا معروف بشی. مردم خوششون نمیاد. خودتون باشین. این تا به امروز همش داشت ادای کانر رو در می آورد، الان خودشه. الان احساس میکنم، امیدوارم حالا آبرو منو نبره. الان همونجوری که گفتم امشب پرس کنفرانسشونه، خوبه بیاد اینقدر لوس بازی و حرفا کانر رو در بیاره که من بعدش بیام اینجا بگم خاک بر سرت ایانگری، دوباره بهش حمله کنم. ولی تا اینجا از شجاعتش خوشم اومد که رفت با لولو خورخوری این کلاس ورزی الان داره مبارزه میکنه. کسی که هیچکی نمیخواست باش مبارزه کنه، واقعا هیچکی نمیخواست به غیر از بلال و خودش، و همینجوری در حال بهتر شدن و بهتر شدنه، دنبال بهتر شدنه، میخواد خودش رو بهتر کنه. شخصیتش رو کاری ندارم، امکان داره خیلی آدم خودشیفته فوق‌العاده رومخی باشه، ولی به عنوان یه هوادار که ما میخوایم فایت و اینا رو ببینیم، حرفایی که داره میزنه و اینا خوشم اومده. اینه که الان داره ادا لولو خورخورا رو در میاره. گیر داد به عثمان میگه عثمان، ببین چی بهش گفت، بخونم حرفاشو وقتی که گفت بهم فایتو پیشنهاد دادن یا نه. خب من چند تا مکالمه پشت سر هم با UFC داشتم. اولش هدف این بود که یه مبارزه با کوبی کاوینگتون درست کنیم. دیگه مشخصه که اون داره فرار میکنه، واقعا مشخصه. بعد اونو شروع کردم به فکر کردن به کامارو عثمان. حرفایی که از UFC شنیدم این بود: کامارو عثمان هیچ علاقه‌ای به مبارزه با تو نداره، یعنی اونم داره فرار میکنه. یعنی حالا این حرف خودشه. عثمان عثمان سینه بزرگ، معذرت میخوام، و تخمای کوچیکی داره. به قول عربا بیدات، تخما رو میگن بیدات، مثل بیزه، بیدات. عثمان سینه بزرگ و تخمای کوچیکی داره. اون خوب بلده تظاهر کنه، سینه‌ش رو بزرگ جوری سپر میکنه و نقشش رو خوب بازی میکنه، اما اونجایی که باید بیاد بین پاهاش اون یه مرد کوچیکه. این دیدگاه منه نسبت به اون و کوبی. من حرفای ایانگری تا حدودی قبول میکنم، در مورد کوبی قبول میکنم، در مورد عثمان زیاد بزن قبول نکنم، چون که عثمان یه دفعه قبلا شورت نوریس مقابل حمزه چیمایف قبول کرد اومد باخت، یعنی 3 هفته قبل از فایت. الان مثلا یهویی مثلا بخوان فقط یه جور میتونستن عثمان رو برگردونن و اونم این بود که مثلا بگم بیاد با شفقت سر کمربند موقت مبارزه کن، اون موقع میومد، یا مثلا بگم بیاد سر کمربند با بلال مبارزه کن، فقط اونجوری. عثمان نمیشه بهش گفت مثلا ترسو و این حرفا، ولی عثمان هم یواش یواش دیگه باید برگرده دیگه. آقا بیا دیگه، کجایی؟ باید بیای مبارزه کنی، باید بیای از خودت دفاع کنی دیگه، نذار هر کسی بیاد هر حرفی بهت بزنه. در مورد کوبی اینو قبول میکنم. در مورد عثمان، چون که عثمان قهرمان خوبی بود، میومد قشنگ پشت سر هم از کمربندش دفاع میکرد مقابل تمام کانتندرها. الان دیگه یکم آروم شده، میخواد بیگدار با آب نزنه. ولی خب به زودی هم دیگه باید بیاد دیگه. ما هم دیگه نمیتونیم بیش از حد از تو دفاع کنیم دیگه. آقا دیگه باید بیای دیگه. اینم از این. خب در مورد ایانگری صحبت کردیم. شانس بیشتر رو من میدم به شفقت.
ولی ایانگری هم اصلا دست کم نگیری. میتونه مثلا بگم راند 2 شاید شفقت همونجوری که با استیون تامسون. الان خیلی سریع اینجوری فکر کنم، امکان داره مثلا کاملا اشتباه کنم، ولی خب ایانگری هم میتونه یهو دیدین بم زد شفقت رو نوکوت کرد، واقعا همه کف میکنن. اون موقع من فقط واسش دست میزنم. کانر مگرگور جدید میشه، اون موقع میگم دمت گرم ایانگری. ببینیم چی میشه. امکان داره پرس کنفرانس امشبشون هم خیلی باحال بشه. آقا بزنیم بریم فایت بعدی. آقا منم دیگه تا صبح نمیتونم اینجا فقط صحبت کنم. بریم سر فایت بعدی. سیریل گان و الکساندر ولکو. بچه تا اینجا ویدیو نگاه کردین ممنون میشم ویدیو رو لایک کنین، کانال رو هم ساب کنین، به دوستاتون هم معرفی کنین. آقا بونجو ساوا بیان بونگاما. بچه خوبیه این سیریل گان، فرانسویه، ستاره فرانسه است. اتفاقا اسمش هم روشه، گفتم بونگاما یعنی بچه خوب، پسر خوب، بچه خوبیه. ولی اصلا نیاوردمش، دارم یه تصویر دیگه نشون میدم. اینجاست آقا. یه دفعه قبلا با هم دیگه مبارزه کردن، اگر درست یادم باشه توی دوره کرونا بود و سیریل گان اومد برد فایتو با دسیژن. بچه خوبیه، بهش میخوره خیلی بچه بالی باشه، ولی اصلا فعال نبوده. بعد از فایتش با جون جونز و اون دست گلی که باب داد تو راند یک مثلا آب خوردن باخت. یه فایت دیگه داشت با سرگئی سپیواک که 1 سال و 2 ماه پیش بود، همونجوری که میبینی اومد فایتو برد. از اون طرف پاولویچ هم اتفاقا از همون پاولویچ بعد از فایتش با ببخشید دارم میگم پاولویچ، الکساندر ولکوف سال اینجا هم نوشته دیگه، بزن اینجا هم نبود، اینجا بود شاید، نه به هر حال فکر کنم طرف سال 2020 بود با هم مبارزه کردن، یه چیز اونجوری. خودتون میتونید برید نگاه کنید. ولکوف اومد به سیریل گان باخت، بعدن اومد حالا دوباره باز باخت به اسپینال باخت و اینا، ولی الان رو دور برده 4 تا برد پشت سر هم داره. مقابل جارزینیو روزنسترایک برد خوبی بود به نظر من، با تیکیو اومد برد. الکساندر رومانوف اومد برد، حالا اون شاید خیلی خوب بگیم شاید نباشه، ولی خب بازم اومد برد. تایتو ایواسا رو اومد برد، بعدم اومد برد. یعنی اصلا تایتو ایواسا سر و پا هم حریفش نمیشد، بد خورد. بعدش هم اومد سرگئی پاولویچ رو حلوا کرد. اصلا بدترین کتکی که تا حالا سرگئی پاولویچ خورده بود مقابل همین ولکوف بود. مقابل اسپینال من ناکوت شد، بدبخت رفت، ولی مقابل این کتک خورد. به هر حال من فقط نمیدونم انگیزه سیریل گان کجاست، چون که یه دقیقه میخواست بره هنرپیشه بشه، نمیدونم اینجوری کنه، نمیخواست بیاد، هی زیر فایت اسپینال هی دوری میکرد، هی ناز میکرد، یا مثلا گفت تایتل شات میخوام. خیلی بد اونق چی میگن، خیلی لوس بازی داشت راه مینداخت، مثل یه بچه لوسی که مثلا پدر مادرش همه چی براش خریدن، بعد مثلا یه چیزی رو میخواد براش نمیخرن، شما میگن گریه و زاری. این شده بود سیریل گان چاپ و راست داشتن بهش تایتل شات میدادن. یه دفعه مقابل دریک لوئیس سر کمربند موقت، یه دفعه مقابل انگانو، یه دفعه مقابل جان جونز، دیگه هیچ دیگه اشتباهش هم زیاد شده بود دیگه. بعد اومد یه برد داشت مقابل سرگئی اسپیواک، نو ای وون مای تایتل شات، وی مای تایتل شات فلان اینا. داش چه خبرته، چیکار کردی با اون دسته گلی که مقابل جان جونز باب دادی؟ اصلا تو ایجاد تو بودم مثلا میرفت 3 سال بعد می اومدن. البته خب خودش میگه از اون درس زیادی گرفتم فلان اینجوری. حالا اومده ببینیم چیکار میکنه. من دوست دارم ولکوف بزنش آقا، بعدم بیاد تایتل شات بگیره، چون که ولکوف بیشتر زحمت کشیده آقا. طلب کاربازی هم راه نمیاد، من تایتل شات الان به من تایتل شات بدین و اینا. اگه بیاد بزنه دیگه باید بهش تایتل شات بدن. البته اینم بگیم هر کی ببره خوبه. اگر گان بزنه فایتش ست میشه با
تا مسپینال. اون فایت دیدنی میشه. ولی خب مثلا قبلا اسپینال یه مرتبه ولکوف رو زده، ولی خب ولکوف الان بهتر شده. به هر حال ولکوف بیشتر زحمت کشیده، همین چیزی من اینجوری میبینم. الان 4 تا برد پشت سر هم داره، ولی بازم اگر گان اومد به زد تعجب نمیکنم. این دفعه هم تو کیج بزرگ داره برگزار میشه. قبلا تو همین UFC ایپکس بود، تو این سالن‌های کوچولو. الان فضای بیشتری داره واسه حرکت کردن گان، یعنی سخت‌تر هم تازه میتونه بشه واسه ولکوف همه در حال تعقیب اینو از دور هی میزنه و در میره. ببینیم چه جوری میشه. امیدوارم یه فایت جذابی ببینیم. میدونم الان فایتر فیوریت چیزه، گانه. میدونم 62% دادن گان. ببینیم چی میشه آقا. فایت سختیه پیش بینی کردنش. میگم این ببینیم گان چی در چند اندازه انگیزه داره. بریم سر فایتی که اصلا نمیفهمم چرا درست شد. البته میفهمم چرا درست شد، ولی خب حالا واسه کسایی که نمیدونن چرا درست شد میخوام بگم. اگر بیاد خیلی حرفه. نمیدونم اصلا. بعضی وقتا ببین بچه‌ها، بعضی وقتا یه کامپیوتر نو رو به یه دیسپلی قدیمی وصل کنین، کامپیوتر یواش میشه. من چیزی که الان فهمیدم، یعنی شما هر چقدر کامپیوترتون نو باشه، یه دیسپلی مثلا 10 سال قدیمی بیاین بهش وصل کنین، کامپیوتر یواش میشه. حالا شما هر چقدر اینترنتتون قوی باشه کمک نمیکنه، چون که اینا باید یه تعادلی بینشون باشه. حالا من اینو وصل کردم به یه دیسپلی دیگه، اینجوری شده. حالا به هر حال آقا، فایت بعدی برایس میچل مقابل کرون گریسی. کرون گریسی 3 تا فایت بیشتر نداشت تو یو اف سی. آقا بزن چند تا فایت داشته مقابل کاسرس تو رایزین بود. 3 تا فایت بیشتر توی یو اف سی نداشته. فایت اولش مقابل الکس کاسرس برد 5 سال پیش، 6 سال پیش. الان 5 سال و 9 ماه پیش، یعنی میشه 6 سال. بعد از اونم 2 تا باخت داشته. الان میان بهش یه فایتری میدن توی رده 14. این اصلا واقعا خنده داره. حالا چرا این کارو کردن؟ چون که نوه گریسیه، هلیو گریسی بود. اگر از اونی که بی جی جی رو درست کرد، برازیلیان جوجیتسو برزیلی، پسر ریکسون گریسیه. ریکسون گریسی هم خیلی خوب بود. ریکسون گریسی هم که از اون لژندا بود، زمانی که تازه ورزش‌های رزمی داشت اصلا پا میگرفت. مثلا خیلی سنم هم همچین زیادم نبود اون موقع این فایتا رو میدیدم. قبل از سال 2000 رو دارم میگم، مثلا 95 96 اینا. اون تو پراید مبارزه کرد یکم، و مثلا از این تورنمنت ها میذاشتن که هر کسی با سبک خودش وارد میشد. یکی با لباس کاراته میومد، یکی کیک بوکسینگ میومد، یکی مثلا نمیدونم استایلای مختلف، یا جوجیتسو کار با یه بوکسوری مثلا مبارزه میکرد، یا مثلا بوکسور با کیک بوکسر مبارزه میکرد. و همه چی آزاد بود. باباش مال اون دوره است. بعد تازه عموش رویس گریسیه، هویس گریسی، قهرمان سابق یو اف سی. فقط به خاطر اینکه اینا مثلا لژندن، از یه خانواده میاد که واقعا یه ورزشی آوردن که تا به امروز هنوز همه دارن استفاده میکنن. خیلی هم کارشون درسته. ولی خب آقا، این الان این فایت ام ام ای هست. یکی رو گذاشتن جلوش که از لحاظ مچاپ هم واسهش خوبه، چون که برایس میچل هم جوجیتسو کار بیشتر، گرپلره، سر و پاش خیلی ها خورده. فایت قبلیش هم قشنگ 1 سال پیش همینجا مقابل جاش امت خوابید، یعنی ترسیده بودن همه یه بلایی سر برایس میچل نیاد. بیشتر دوست داره حریفاش از طریق جوجیتسو شکست بده. گذاشتنش مقابل یکی از اینایی که مثلا پدرش اسطوره بوده دیگه. واقعا میخوان برایس میچل رو نابود کنن واقعا. بعدش هم همونجوری که گفتم
تو چی کار کردی که الان به غیر از این که تو نوه گریسی بودی و پسر ریکسون گریسی بودی و اینا، به غیر از اون چی کار کردی توی یو اف سی که الان باید به فایتر رنک 13 رو بدن؟ هیچ کاری نکردی. یعنی اون کاری که واسه عمر نورماگومدوف کردن و اینا و واسه بعضی از این داغستانیا خیلی سری گندشون میکنن اینجوری، و کاری که حتی واسه مثلا شانومالی انجام دادن، این 10 برابر اونا بدتر. یعنی اصلا خیلی حالت بدیه. ولی خب هرچیه میگم دیگه، این فقط چون که نوه اوناست. میفهمم اسم گریسی اون بالا باشه خیلی بهتره تا مثلا اسم برایس میچل باشه. برایس میچل هم دم به دقیقه داره تو اینستاگرام، نمیدونم ضد همش حرفای توطئه‌ای میزنه و اینا، شاید به مذاق خیلی خوش نیاد. اسم گریسی اون بالا باشه بهتره. یکم بهش دادن که از لحاظ مچاپ هم واسش خوبه. تو تیم نید دیازینا بود خیلی پیش، اصلا هم مالی نیست. یعنی اگر یکی تیک داون دیفنس خوبی داشته باشه اصلا میزنه حلواش میکنه. مثلا فایت قبلیش با چارلز جوردن بد زدش، هیچ چیزی هم ازش ندیدیم. کاپ سوانسون هم زدش. فقط میگن دیگه جوجیتسوش خوبه آقا، سر و پام حالا نمیگم بلد نیست، ولی خب الان فایت شروع میشه ایشون میخوابه، کوچکترین موقعیتی میخواد بخوابه، همیشه فقط میخوابه رو کمرش، میپره دوباره میخوابه، میپره دوباره پاشو میگیره، همش میخواد یه جوری فایتو بره رو زمین. به هر حال میتونه ببره، میتونه برایس میچل رو بزنه، چون برایس میچل هم قاطیه، بچه خوبیه ولی یادی مثلا اول شروع که با بایبل وارد میشه، بعد با هم دعا کنیم قبل از چیزی، یادی مثلا اوکی حالا به خاطر خدا، به خاطر جیزس کرایست من با تو میام رو زمین، مثلا مسخره بازی راه میندازه میبازه و میره، بچه‌ها با هم دعا میکنن و فلان میکنن. هر چیزی جای خودش رو بچه باید داشته باشه. الان میگم امکان داره این لور غیرت بشه، بیاد مثلا با این کشتی و جوجیتسو کار کنه، بعد یا مثلا ببازه. ولی اگر سر و پا باهاش مبارزه کنه میتونه ببره اینو. سر و پاش هم خیلی وحشتناک نیست این برایس میچل. نمیدونم آقا، نمیخوام در مورد این فایت نظر بدم. 5% دادن گریسی. نه شاید اونها یه چیزی میبینن که میگم دیگه، اگه به روزمی من میگم آقا گریسی بهتره دیگه، از قنداق باش جوجیتسو کار کردن دیگه بابا. ولی سر و پا فایتو نگه داره میتونه ببره. بریم سر فایت بعدی آقا. نیت لندور مقابل دوهوچای. یکی که شاید امیدوار بودن بشه به زامبی کره‌ای ولی نشد، خیلی جذابه، ولی اینم خیلی دیر به دیر مبارزه میکنه و اینا. فایت قبلیش من فکر میکردم برد، ولی اگر درست یادم باشه من فکر میکردم فایتو برد ولی مساوی شد، حالا هرچی بود. فایت قبلیش اومد بیلال جیو رو زد، دمت گرم. قبل از اون 3 تا باخت پشت سر هم داشت، خیلی دیر به دیر مبارزه میکنه. واو، 3 تا کیو بد پشت سر هم، نه 2 تا. فایتش مقابل کاپ سوانسون یکی از بهترین فایتای این کلاس وزنی فدرویت بود، باید ببینین. ولی باخت. اون موقع خیلی هایپش بالا بود. خوشم میاد از این سوپر بوی یا دوهوچای، ولی ببینیم چی میشه مقابل نیت لندور. خیلی میگن نیت لندور میاد میبره. من چون که چویو دوست دارم چویو ببره. همچین مولی نیست این نیت لندوره، فقط شانس بیشتر رو که یکم باید بگیم داره. ولی خب دوچای این خیلی سرسخته، مثلا میخوره میاد بالا، میخوره میاد بالا، یه حالت اونجوری داره. احتمال داره یکم دلش بخواد با این کشتی بگیره و اینا. ولی دوچای من دوستم دوچای، میگم دوچای میگم ناکوتش میکنه آقا. با اینکه احتمالش کمه شاید. فایت بعدی دامینیک ری. عجب کارتی ها بچه‌ها، حواستون هست؟ بزنید نگاه کنم ساعتاشو آخر میگم. نه دیگه الان ساعتاشو باید همین الان بگم آقا. تا اینجا مین کارد بود، اینجا میبینید نوشته مین کارد. چه ساعتی شروع میشه مین کارد؟ که یعنی فایت کرون گریسی و برایس میچل. این یکی فایت ساعت 6:30 صبح به وقت ایران شروع میشه. به وقت ببخشید معذرت میخوام، فایت نیت لندور و دوهوچوی ساعت 6:30 صبح شروع میشه. خب
این مین کارت از اینجا شروع میشه. اینو ندیدم یه لحظه. توی آلمان و سوئد و کشورهای اسکاندیناوی و اینا ساعت 4 صبح مین کارت شروع میشه، یعنی یکی فایت. توی لندن فکر میکنم اونجا یه ساعت عقب‌تره، اونجا ساعت 3 صبح این شروع میشه. گفتم دیگه همه رو. ولی پرلیمز که یعنی مجانی خیلی جانشون میدن، چون که این بالایی پیپر ویو هن. واسه ماهی که تو اروپا این فرقی نمیکنه. ما کسی که پول میده بی تی اسپورت رو داره و حالا تی ان تی اسپورت رو داره و ویا پلی رو داره و اینا همه اینا رو نشون میدن. آها ببخشید، پیپر ویو نشون میدن، اینا رو شاید نشون ندن. اینجا یو اف سی فایت پسه. به هر حال توی آمریکا این فایت ها رو مجانی نشون میدن تو کانال ESPN، ولی دیگه از این به بعد دیگه مثلا میشه پیپر ویو. این یکی. به هر حال کارت پرلیمز، مثلا از الی پرلیمز بگیم خودمون رو راحت کنیم. این یکی فایت مثلا اصلا فایت ها چه ساعتی شروع میشن؟ ساعت 2:30 صبح به وقت ایران اولین فایت کارت شروع میشه. همینجا میبینین دیگه، اینجا ساعت ها رو زده دیگه آقا. به وقت سوئد و کشورهای اسکاندیناوی و آلمان و اینا ساعت 12 شب شنبه. وقتی که گفتم 6:30 صبح بچه‌ها دارم یک شنبه رو میگم و اینا همش یک شنبه. آقا لندن هم میشه 11 شب شنبه، چون که هنوز یک شنبه نشده. آقا اینا رو ول کنیم، بریم سر فایتای بعدی. چقدر زیادن آقا اینا رو بزنین یکم. من دارم تا اون داستاناشون رو تعریف میکنم. دومینیک ریس مقابل آنتونی اسمیت. میگم دومینیک ریس میاد میبره. دومینیک ریس یه مدتی بدبخت خیلی میباخت و ناکوت میشد و اینا. فایت قبلیش اومد بردمش که مقابل کی بود خدا؟ خیلی خوشحال شدم براش. داستین جاکوبی. الان یادم اومد آقا. داستین جاکوبی خیلی برد خیلی خوبی بود واسه دومینیک ریس. دمت گرم. آنتونی اسمیت فقط فکر کنم یه پولی میگیره و میره، یه پولی میگیره و میره. اصلا جدی اصلا نگاه نیست. فایت قبلیش مقابل دولیدزه خیلی آشغال بود آقا. قبل از اون اومد پترینو رو زد. دمت گرم. ولی فایت خوبیه. میدونی میشه گفت هم سطح همن در حال حاضر. میشه گفت الان واسه دومینیک ریس خوبه، چون که آنتونی اسمیت الان یواش یواش تبدیل شده به یه لشکر سیاهی. امشو کجایی؟ آرتیست میاد سر وقت تو خواهی نخواهی. الان شده لشکر سیاهی. یعنی اصلا دیگه از کانتندر یه زمانی شده بود کانتندر، الان دیگه لشکر سیاهیه. دومینیک ریس هم اگر میخواد دوباره به پیوند به جمع آرتیستا، باید بیاد اینو بزنه آقا. ایمپرسیو هم بزنه، یعنی بزنه ناکوتش کنه. اون موقع میگیم آرتیست شده آقا. میتونه ببازه، ولی خب شانس بیشتری یه مقدار میدم به دومینیک ریس. امیدوارم. یعنی بریم سر فایت بعدی. تمبا گوریمبو با ویسنت لوکه. این اگر چند سال پیش برگزار میشد میگفتم ویسنت لوکه میزنه اینو حلوا میکنه، ولی ویسنت لوکه بعد از فایتش با جف نیل آقا مغزش جابجا شد. دیگه خودش نیست، میترسه اصلا انگار وارد زد و خورد بشه، جایی که نقطه قوتش بود. ویسنت لوکه به خاطر فک سفتش، به خاطر بزن بهادریش، به خاطر زد و خوردش، از هیچ زد و خوردی کنار نمیرفت. یعنی توی پاکت میستاد میزد میخورد. یعنی اصلا دماغ مایک پریو اینجوری کرد. یعنی دماغ مایک پری اینجوری مارپیچی شده بود. خورد کرد مایک پری الان میبینی تو برناکل اف سی، میبینی چقدر سر سخته، مشت بدون دستکش و اینا. این زد خوردش کرد. ولی مقابل جف نیل بد ناکوت شد دیگه. بعد از اون خودش نشد آقا. الان گذاشتنش مقابل این تمبا گوریمبو، این آفریقاییه. بهش یه کادو اینجوری بسن تو کادو بهش. البته خب شورت نوتیس واسه تمبا، چون که
لوک قرار بود با نید دیاز مبارزه کنه، ولی نید دیاز دیدین دیگه، نید دیاز همین چند وقت پیش نشسته بود داشت مواد میزد واسه خودش، واسه خیابون نشه کرده، خدا میدونه داشت آدم میدید چیکار میکرد، قارچ زده بود، خدا میدونه چه غلطی کرده بود، حالش هم اصلا خوب نیست. من خیال میکردم امکان داره این مثلا چی میگم ویدیوی چند سال پیش بوده باشه، ولی اینجوری هم نبود، والا همین جدیدن بود. نیک دیاز اصلا معلومه چیکار داره میکنه. نیک دیاز زد کنار. اصلا نیک دیاز دیگه نمیدونم کسی میتونه جدی بگیره یا نه. 2 مرتبه فایتش با نیک دیاز عقب افتاد، در نهایت اومدن بهش این تمبا رو دادن. این یکی نه از دور خارجه نه هیچی، الان چند تا برد پشت سر هم داره لعنتی. نیکو پرایس رو زد فایت قبلیش با فایترهای خیلی لول پایین یو اف سی، نمیگم لول پایین، تو یه یو اف سی بخوایم مقایسه کنیم با اون لولای تاپ، اینایی که زده یعنی در حد متوسط، مثلا حالا مثلا نیکو پرایس یکم از متوسط به بالا، میدونین اینا رو زده. الان هم مثلا بهش دوباره ویسنت لوکر رو دادم، من میتونه بیا ویسنت لوکر رو بزنه و از خدام ویسنت لوکر بزنه خوردش کنه، ولی خب میدونم نمیتونه. میدونم با اون فایت قبلی که در مقابل هواکین باکلی رفت پایین، اصلا دیگه نمیخواست مبارزه کنه. احتمالاً داره اصلا بعد از این فایت بازنشسته شه اگر دوباره باخت. من همچین چیزی دارم میرم از ویسنت لوکر و خیلی دارم بهش حال میدم به این تمبا گوریمبو با دلسوزی و این چیزا، همینجوری الکی واسه خودش خیلی چیز خوبی اونجا درست کرده توی یو اف سی. اومد اونجا یه فایتی و برد، گفت نمیدونم $7 بیشتر نداشتم تو حسابم، وقتی که قبل از این فایت فقط $7 داشتم و اینا. توی یه جیم میخوابیدم. خب از انگانو که بهتر بودی، انگانو تو خیابون میخوابید، از این هوملسا بود، تو مراکش میخوابید، تو خیابون، تو جنگل زندگی میکرد. اون فرق میکنه. حالا این یکی، حالا نمیگم تو سختی نکشیدی، ولی این داستانو که تعریف کرد یوی راک که میدونین کیه، هنرپیشه. یه جایی من فکر میکنم اینو آماده کرده بودم ولی ندیدم آقا، متاسفانه گردنم بشکند. اونو آماده کرده بودم ولی ندیدم، بذار بیارمش. یعنی قشنگ دهنمون رو سرویس کردن، نمودن ما رو با این داستان. هر جا کم میارن اینو میذارن. دیدی مثلا وان چمپیونش همش عکس اون دختر همش این میخنده رو میذارن، اینا هر جا کم میارن عکس اینو میذارن. این مثل که $7 داشته بیشتر نداشته. اینم بگم میگه قبل از فایت من فقط $7 بیشتر نداشتم، اومد برد، اگر میباختم باز بهش پول میدادن. یعنی اینجوری نبود که دیگه واقعا تموم. الان اینجا احساس میکنم یکم نقش یه آدم هیتر رو بازی میکنم، ولی خب الان براتون میگم چرا. این آقای دوین جانسون یا همون راک که ما میشناسیمش، این اون اینترویو رو میبینه که میگه $7 داشتم، این خودش یاد خودش میندازه این داستان خودشو، چون اینم یه زمانی وقتی یه کشتی کچکار بود مثل که $7 یه جا داشته تو حسابش، بعد یهویی اینو یاد خودش میندازه، این میاد بهش کمک میکنه و اینا، بعدن واسهش خونه میخره و اینا، میفهمی؟ به هر حال دمش گرم و اینا. ولی خب من از چیه این پسر زیاد خوشم نمیاد، یکم مشکوکم روش. این مثلا توی آفریقای جنوبی توی سازمانی دارن اونجا قهرمان شده بود، بعد وقتی که کامارو عثمان قهرمان شده بود این اونجا تو آفریقای جنوبی بود، فکر کنم اصلیتش مال زیمبابوه است البته، ولی خب اونجا مبارزه میکرد. کامارو عثمان قهرمان شد، این میومد وقتی که حال فکر کنم قهرمان شده بود، ویدیوش الان ندارم و میتونم خیلی راحتم براتون پیدا کنم، ولی خب حالا اینو میخوام اینجا اینو بگم. تو بلندگو میگفت که کامارو عثمان قهرمان واقعی آفریقایی نیست، این بچگیش بلند شده از نیجریه رفته آمریکا، به خاطر من اینو آفریقایی نمیبینم، قهرمان آفریقایی نیست، من میام تو یو اف سی من میشم اولین قهرمان آفریقایی واقعی. اینو داشته باشین. بعدن دوپلسی اومد قهرمان شد. قبل از اینکه حالا قهرمان بشه، قبل از اینکه با اسرائیل آدسانیا مبارزه کنه و اینا، یادتونه همه گیر داده بودن به دوپلسی که چرا گفته من میشم اولین قهرمان آفریقایی. حالا درست سفید بوسه ولی مال آفریقای جنوبیه، ولی همه سیاه بهش حمله کرده بودن. اینجا این آقای گوریمبو
یهویی فازش عوض شد، اصلا یهویی اینجوری شد با کامارو عثمان، اینجوری نه من دوپلسی اینجوریه فلانه. بعد جوری حمله کرده بودن به دوپلسی قبل از فایتش با آدسانیا، همه شده بودن ضد دوپلسی. وقتی که دوپلسی برد، حالا اشکال نداره، باز آفریقا برد، همون حرفایی که همه میزدن. میدونید اگر دوپلسی باخته بود یعنی چوب هل میدادن داخل دوپلسی ها، حواستون باشه ها، اینجوری یعنی از پشت دارش میزدن. ولی وقتی که برد آفریقا برد، حالا آفریقا برد، اشکالی نداره. از این کاراشون خوشم نمیاد، این با مظلوم نمایی و اینجوری خوشم نمیاد. با خودم دوست دارم مثلا لوکه بزنه حلواش کنه، ولی خب میدونم میبازه متاسفانه، ولی یکی دیگه میاد این کارو انجام میده. مطمئنم در آینده شانس بیشتر میدیم به تمباگوریمبو، ولی از خدامه بزنه. وای چه کارتیه بابا، تمومی نداره. چقدر یه ساعت صحبت کردم، میتونم 2 ساعت دیگه در مورد این داستان صحبت کنم. خیلی کارت خفنیه بچه‌ها. فایت بعدی موفزارولوف و الجمه استرلینگ. بذار دوباره اون تصویر رو بیارم. اینجوری بید. الجمه استرلینگ و موفزارولوف که بدون شکست 18-0 نزدیک تایتل شات. اگر اولوف بزنه بهش تایتل شات میدن دیگه هیچ شک و تردیدی اینجا باقی نمیمونه. اومده قهرمان سابق رو زده، قهرمان سابق یک کلاس وزنی پایین‌تر. ولی خب با وجود این الجمه استرلینگ یه اسمی داره، یکی از بهترین فایترهای تاریخ خروج وزن یو اف سی بوده. حالا چه آدم خوشش بیاد چه بدش بیاد، اگر بزنه استرلینگو بهش به احتمال خیلی زیاد تایتل شات میدن. فایت قبلیش هم که آرنولد آلنو زد، به نظر میرسید که برده. حقیقتو بگم یعنی میدونم بعد از فایت خیلی میگفتن نه اون برد. به نظر من اگر قوانین یو اف سی رو بخوایم، اون یونیفاید روز رو بخوایم نگاه کنیم، بعد بگیم به نظر من اون موقع دیدم، به نظر من اولوف برده بود. دیگو لوپز هم قبل از اون زده بود. اینم خیلی سالی یه بار مبارزه میکنه این یارو اولوف. ولی خب با وجود این باز لوپز رو تو دبیو خودش زد توی اولین فایتش توی یو اف سی، یعنی اولین فایت لوپز بود. ولی خب الان لوپز اومده تقریبا شده کانتندر، از این هم جلو زده، یعنی آدم الکی رو نزد، یعنی فایتر خوبی رو زد. الجمه استرلینگ هم که کلوین کیتر رو زد، خودش اتفاق خاصی نیفتاد تو اون فایت، یعنی مثل اون داستانی بود میگفتم اینا مثل ورزشکارن، یعنی میان راند به راند میبرن ولی آدم هیچ اتفاقی نمیبینه بیفته، یعنی با هوش و ذکاوت میان میبرن ها. یعنی مثلا یه زیرگیری میکنن، سر و پا مشتی نمیخورن، یه مثل یه سپارینگ فوق العاده جدی و با برنامه. یعنی اینا اینقدر حرفه‌این بعضیا که نمیتونن اصلا به هم هر دو تایشون مثلا امکان داره دفاعشون خوب باشه، صدمه جدی به هم دیگه نمیرسونن. مثل فایت عمر و کوری سنتیگن یادتونه هیچکی خونی نشد، اینو هر راندم یهویی مثلا عمر یه زیرگیری کوچولی میکرد، یهویی مثلا راند میرفت واسه خودش. همچین اتفاق زیادی نمیافتاد. این فایت هم همچین چیزی میبینم، یعنی مثلا شاید اتفاق خیلی زیادی شاید نیفته، بعد راند به راند شاید اولوف یه کاری کنه مثلا راندو ببره، اینجوری مثلا همچین چیزی میبینم. بیاد ببره. این الجمه استرلینگ دیگه یواش یواش داره میره رو مخم، خیلی دیر میاد نمیاد، فایت قبول نمیکنه. ولی اگه فایت قبلی اینقدر میگفت که اولوف دوپینگ میکنه، استروئید زده، یهو خودش یه هفته قبل از فایت خدا من معصوم شدم، آقا خدا رو شکر این دفعه رسیده، ببینیم چی میشه. دوتاییشون شانس بردن رو دارن. من یکم شانس بیشتر میدم به اولوف، چون که احساس میکنم هنوز گشنه‌تره، جوون‌تره، هنوز قهرمان نشده، میخواد بیاد قهرمان بشه. میگیم اولوف. استرلینگ هم که الان 35 فرقی نمیکنه با مراب تمرین کرده. این چچنیه، فکر میکنم کشتیش هم بد نباشه، کشتیش که خوبه، شکی نیست. به نظر من میاد میبره. خیلی فایتای تاپی داریم. رندی رود بوی براون با برایان بتل،
خیلی فایت خوبیه، خیلی فایت خوبیه. شانس بیشتر یه مقدار میدم به برایان بتل. حرفی که در مورد میگم رایان گارسیا، حرفی که در مورد ایان گری میزدم در مورد این میزدم. برایان بتل از یه فایتر جوون تبدیل شده به یه مرد. اومد التیمیت فایتر رو برد، الان یواش یواش داره خودشو پیدا کرده، الان لامصب فایتر خوبیه. فایتر خیلی خوبیه. فایت قبلیش هم که ژوست رو توی فرانسه زد، همه ضدش بودن. با انجلوسا فایتشون نو کانتست تموم شد، اعصابش هم خراب بود که اون نمیخواست ادامه بده و اینا. خیلی واقعا رو مخ بود دادم. منم دلم می‌خواست ادامه بده اون فایت. به هر حال احساس میکنم الان خودشو پیدا کرده، الان یه مرد شده. خب الان بزرگ شده دیگه. رندی براون هم خیلی خوشم میاد، استایل خیلی دیدنی داره. بعید نیست بیاد ببره اینم، ولی احساس میکنم برایان بتل بیاد این فایتو بره. شاید یکم کامل‌تر باشه، شاید یکم کشتی مشتیش بهتر باشه و اینا. بریم سر فایت بعدی. فایتی که توی نیویورک قرار بود برگزار بشه و نشد. اریک اندرز مسموم شد قبل از فایت و فایتش با کریس وایدمن کنسل شد. همون شبی که جان جونز و استیپ میوچیچ قرار بود با هم مبارزه کنن، فایت اینا کنسل شد. شب قبل از فایت خیلی ضد حال سنگینی بود واسه وایدمن، ولی اگر درست شنیده باشم اینا دیگه نمیخواد الان وزن کم کنن. مثلا یو اف سی اومده بهشون حال بده آقا فایت قبلیتون کنسل شد، این دفعه وزن کم نکنین. یا حالا حداقل اومدن یه حالی بدن به کریس وایدمن. کریس وایدمن با وجود اینکه خیلی حاشیه داشته، فایت قبلیش با یه کامبینیشن دو انگشتی اینجوری فن صمد آقا رو اونجا اومد و برد. بعدم نمیاد از کریس وایدمن، نمیدونم چرا همش منو یاد گذشته میندازه. وقتی که قهرمان بود و با اندرسون سیلوا مبارزه کرد، نوکوت کرد اندرسون سیلوا، دستت بشکنه الهی. البته شوخی میکنم. اندرسون سیلوا هم دیگه خیلی بازی میکرد دیگه، با حواست تو فایت باشه دیگه بابا. اومد برد، دمش گرم. کسی کاری که خیلی ها نتونسته بودن انجام بدن این اومد اونجا انجام داد. اندرسون سیلوا رو یه مرتبه زد. دفعه دوم که دید پای اندرسون سیلوا بد شکست. ولی خب از اون دوره من لذت می‌بردم. جنگش با لوکراکول و فایتش با ماشیدا و همه اینا من خوشم میومد اون موقع. فایتش با موساسی و همه اینا توی اون دوره خوشم میومد. الان 40 سالشه اگر اشتباه نکنم. اریک اندر 37 سالشه، جوان‌تره. اینم بچه بالی. من اتفاقا با این صحبت کردم، خیلی هم بچه بالیه. ولی اینا همچین خوب نبوده توی این فایت‌های اخیرش. جیمی پیکت باباچ به باریو باخت. داکس برد خیلی وحشتناکی نیست. میتونه بیا کریس وایدمن رو بزنه. کریس وایدمن اصلا مثل یه خونه ایه که خیلی ترک داره، میدونین؟ هر لحظه امکان داره خراب بشه. میدونین اینقدر پاش چند سال پیش شکست، بعد ساق پاش شکست، مثلا ما اندرسون سیلوا عمل جراحی زیاد انجام داد، وگرنه شک نمی‌کردم به کریس وایدمن. ولی خب الان میگم دیگه ببینیم چیکار میکنه. این ببینم، دوست دارم ببره، چون که با وجود اینکه خیلی مصدومیت داشته و اینا همیشه دلش میخواد برگرده. از اینش خوشم میاد. هی میخوره زمین، هی میخواد برگرده. هی میخوره زمین، هی دوست داره برگرده. از این تلاشی که داره میکنه خوشم میاد. میدونین؟ به خاطر این دوست دارم برگرده و ببره. ببینیم چی میشه. کودی دردن با جاشوا ون. بذار دیگه از اینجا بریم. بگم کی خدا. فایت مساویه. میبینین اینجا همچین خیلی فرق زیادی نمیکنه. گفتن جاشوا ون فیوریت. ببینیم. بوکسور خوبیه این یکی. این هم یکم دوتاییشون نسبتا روحیه جنگجویی دارن. دوست دارم این جاشوا ون ببره، ولی خب ببینیم چی میشه. کدی داردن هم بدم نمیاد بچه بالی، ولی ببینیم چی میشه. مایکل کیسا و مکس گریفین.
مکس گریفین هم من دیدم، خیلی بچه باحالیه. قبل از فایتش با ایمادایف داشت واسه همه گله میکرد که این روسیا همش تو هتل، تو اتوبوس، همه جا دنبالم بودن. همین یکتون هم چچن بود. میگم گله میریزن رو همه. بعد این اومده بود پشت صحنه داشت تعریف میگه آقا چه خبره، چرا اینا همش گله میریزن رو آدم. من میرفتم میشستم تو رستوران، میومدن سراغم، میرفتم داخل چیز، هی میومدن همش دنبال دعوا بودن تو اتوبوس، همه جا. و همش نگاه من میکرد انگار مثلا من چچنی بودم. گفتم آره، گفتم خود نامردی بود دیگه، چی بهش بگم آخه. البته اونجا خب اونم میدید که حالا مثلا من حالا مثلا خبرنگار بودم اونجا دیگه، تو کورنر اونا که نبودم که. ولی بچه باحالی بودن اینا. کیزا بیشتر چی میگم بالاتر از مکس گریفین کار کرد، یعنی تو رنکینگ ها بیشتر اومده بالا، رنکت بوده، کانتندر بوده، ولی مکس گریفین هیچ وقت اونجاها نرسیده. ولی الان مایکل کیزا افت کرده. بعدم نمیاد این گریفین بزنه این کیزا رو. البته تو فایت قبلیش یکم به تونی احترام گذاشت، دمش گرم. بگم کی خدا این فایت خیلی مساویه، نمیدونم بگم کی. هر کدومشون میتونن بیان ببرن. کلی گویدا با چیس هوپر. کلی گویدا سنش رفته بالا، چیس هوپر خیلی گرپلر خوب، عجب فیوریت سنگینیه. 1050. واو. یعنی یکی $100 بذاره روی کلی گویدا $675 میبره، چون که امکانش کمه ببره. و شما باید نزدیک $1050 بزنین که $100 فقط ببرین. اگه باختین $1050 باختین روی چیس هوپر. و بگیم که شانس بیشتر با چیس هوپره. خیلی جوجیتسوی وحشتناکی داره. ولی خب کلی گویدا هم خیلی، معذرت میخوام، سگجون میگن چی میگن، خیلی اونجا. ولی خب سنش بالاست آقا. کلی گویدا سنش بالاست. شانس بیشتر با چیس هوپره. فایت اولم که کندی انزوچوکوو با لوکاس برشکی. انزوچوکوو بعد بگیم شانس بیشتر با اونه. این یکی اصلا مثل این لشکر سیاهی هست. برشکی. کندی انزوچوکوو ولی فکش یکم مشکوکه، یعنی اگر یه مش بخوره انگار داره خداحافظ آقا. ولی خب سرعتش بیشتره. احساس میکنم که اینقدر سریعتر و با تکنیکتر از اون لوکاس برشکی دستش به اون نمیرسه. بچه این چیزایی بود که توی این ویدیو میخواستم بگم. لایک و سابسکرایب فراموش نشه بچه. دمتون گرم. ویدیو رو لایک کنین، شیر کنین. دمتون گرم. مرسی از حمایت. مواظب خودتون باشین آقا. دم همتون گرم. تا ویدیو بعدی میبینمتون. خدافظ.